همراه اکو کوک باشید تا با هم درست کردن یه عامل سمزدایی درخشان یاد بگیرید که دارای خواص شگفت‌انگیز و سرشار از مواد معدنیه. لیمو ترش‌ها رو خوب بشورید و به صورت ورقه‌ای برش بزنید. حتما هسته‌های داخل لیمو رو بیرون بیارید که تلخ نشه. داخل ظرف مناسب با فاصله بچینید و زیر نور آفتاب قرار بدین. بعد چند ساعت زیر و رو کنید تا دو طرفش خشک بشه. 2 تا 3 روز طول میکشه تا این برگه های لیموی پرخاصیت کاملا خشک بشن. میتونید با چایی هم میل کنید. منتظر آموزش‌های بعدی ما هم باشید نوشه جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید.